23 ژوئیه و تولد دکتر سیاوش اوستا. کمتر کسی پیدا میشه در داخل و خارج از ایران که با نام تو آشنا نباشه و تو رو نشناسه. دکتر اوستا عزیزم، تولدت مبارک. خواستم از این طریق زاد روز تو به تبریک بگم. تو یک انسان بی‌نظیری هستی، تو یک انسان ناب و نایابی هستی، دوست خوب من هستی. ما سالیان سال همدیگر رو میشناسیم و امسال خواستم مثل این چند ماه گذشته که تصمیم گرفتم تمام دوستان عزیزایی که خیلی دوستشون دارم و دوستان من هستن رو تولدشون رو براشون سورپرایز بکنم. از جایی به دنیا اومدی که خورشید افق میکنه، از خراسان، از جایی که نور میاد، از جایی که پیام بیداری میاد و تو سالیان سال زحمت کشیدی. تو بالای 5000 ساعت برنامه رادیویی تو کارنامت ثبت شده، بالای 5000 ساعت برنامه تلویزیونی توی کارنامت ثبت شده، صدها کتاب چاپ کردی. توی خیابان زیبای شانزلیزه سالهای زیاد، سالهای سال، سالهای متمادی شهر فرنگ رو گذاشته بودی و ارمغان بیاد که میادگاه عاشقای ایرانی شده بود. چه کنسرت های زیبایی ارائه دادی، چه کارهای بزرگی رو انجام دادی. اینا هیچ کس یادش نمیره دکتر سیاوش اوستای عزیزم. و من سالیان سال تو رو میشناسم، سالیان سال دوستت دارم و سالیان سال دوستیت رو هیچ وقت از من دریغ نکردی. یادم میاد سال 1995 بود، اون اتفاق سوء تفاهم خیلی پیش پا افتاده ای که توی کنسرت داریوش اتفاق افتاده بود و تو خودت رو شبانه رسوندی بروکسل که به داریوش بگی این اتفاقات، این داستانهایی که رخ داده هومن مقصرش نبوده و من ازت سپاسگزارم. تا قیام و قیامت یادم نمیره. امیدوارم دکتر اوستا، امیدوارم امشب به مناسبت تولدت، امیدوارم یه روز ستایی من و تو و داریوش عزیز دوباره ستایی کنار هم دور هم بشینیم و خاطرات بروکسل رو مرور کنیم و با هم بخندیم. دلم برای داریوش تنگ شده، دلم برای تو تنگ شده و امیدوارم که همیشه باشی، سایت بالا سر شیوا و آریان باشه، سایت بالا سر خواهر و برادرات باشه، سایت بالا سر خانوادت باشه، سایت بالا سر تمام دوستات باشه، تمام کسانی که دوستت دارن. زادروزت مبارک. و من و آقای آنتوان هم قرار بعد از سورپرایزی که برات داریم یک اجرای کوچیک انجام بدیم و تولدت رو از 300 کیلومتر فاصله از بروکسل تا پاریس جشن بگیریم. میبوسمت، دوستت دارم و بمون همیشه برای ایران. امیدوارم سال دیگه تولدت رو در خراسان، در زادگاهت، در جایی که به دنیا اومدی، در جایی که به دنیا اومدی برای دوستات سیاوش اوستا باشی. میبوسمت هزار بار و با امید دیدار خیلی خیلی زیاد.